آیه‌ای که در صدد تفسیرش بودیم آیه 125 و 126 و 127 سوره انعام بود. خوندیم، ترجمه مختصر مفیدی از این سه تا آیه داشتیم، بعد پرداختیم به اسباب انشراح صدری که ابن القیم جوزی در کتاب ارزشمندش به اسم زاد المعاد، توشه راه آخرت، ترجمه کتاب اینه، عنوان کتاب زاد المعاد، ترجمه این عنوان توشه راه آخرت، توشه معاد، کسی که میخواد توشه بگیرد. آمده اسباب آرامش و استقرار نفسی و روحی و روانی را 9 سبب بیان کرد. اولین سبب، اگر خاطرتون باشه و از بزرگترین عامل و مهمترین عامل انشراح صدر هدایت و توحید بود. شما این 9 تا عنوان را تو حافظه بسپارید. وقتی این 9 عنوان رو در حافظه سپردید، شرحش برای شما میسره. به مرور زمان وقتی که اطلاعات و آگاهیتون بالا میره، خود به خود میتونید این 9 سبب رو تفسیر بکنید، شرح بدید. و اگر میخوای این معلومات رو داشته باشید، وقتی برگشتید حداقل برای یک نفر بازگو بکنید. این یکی از راه‌های تثبیت معلوماته. حالا چه دوستی تو مغازه، چه شاگردت، قرار نشده که شاگردت فقط تا آخر عمر شاگردت باشه، اگر تو علمی بلدید چیزی از تو یاد نگیره. حالا در شرح این 9 تا سبب میرسیم به علم و جریان موسی و خضر رو اشاره میکنیم. یا به همسرت، یا به مادرت، یا به پدرت اسباب انشراح صدر رو بگو، همین آیه براش تفسیر کن و اسباب انشراح صدر رو براش بگو. اگر خودت تنهایی، همسرت هم با تو منشرح الصدر میشه و تو نیاز داری که همسر تو در کنار تو آرامش روحی و روانی با تقوای خدا داشته باشد، نه اینکه خودت آرامش پیدا کردی، اسباب انشراح صدر رو فهمیدید، همسرت فیلم هندی نگاه بکنه، آرامش رو از خودش و از تو بگیره و در طول زندگی هم در کنارته. یا فرزندانه، یا مجموعی که با تو کار میکنن. چقدر زیباست که شرکای تو، شاگردای تو، کسانی که تو مغازه و شرکتت کار میکنن با تو هم فکر باشن، هم دل باشن. این مسائل رو مدارسه بکنید، خیر و برکت میاد در خودت، در شرکت، در مجموعت و قطعا سبب رشد تو خواهد شد. پس اول هدایت و توحید بود و تخلی از شرک و ضلالت و گمراهی. دوم، نوری که خداوند پرت میکنه و میندازه به سبب اخلاصی و به سبب طهارت قلبی که به خدا نشون میدید. هرچه کنی به خود کنی، همه نیک و بد کنی، کس نکند به تو آنچه که خود به خود کنی. از مکافات عمل غافل مشو، گندم از گندم بروید جو ز جو. اگر تو یک دل شایسته از خودت به خدا نشون بدی، قطعا روز به روز نور ایمانی که خداوند بر دل تو میتاباند غیر از نور دیروزی است. روز به روز این نور تقویت می شود و روز به روز راهی که در پیش داری روشن‌تر و درخشان‌تر می شود. حدیث رو خوندیم براتون. اما سومین عامل و سببی که دل منشرح می شود، ابن القیم میگوید العلم، علم هست. اما کدوم علم؟ میگه علم نافعی که هرچند معلوماتت و اطلاعاتت بالاتر میره، هدایتت و تقوات و اخلاقت و رفتارت و آداب و معاشرتت و حسناتت و خوبیهات و تلاش مبارکت افزایش بده.
و فاصله بین تو و خدا و رب العالمین و خوبی ها را روز به روز با افزایش این علم کوتاه‌تر بکنه. پس علمی سبب انشراح صدر می شود که موروث از پیامبر صلی الله علیه و سلم باشد، یا علم روز باشد و از که در خدمت کارهای مفید و نافع و عام المنفعه و در خدمت جامعه بشریت باشد، نه علمی که تو رو از خدا دور بکند. پس علم نافعی که تو را به رب العالمین برساند. حالا حتی اگر علم فیزیک باشد، شیمی باشد، زیست شناسی باشد، میدونه اگر که تخصص داشته باشید یا رشته زیست باشد یا طب باشد، چقدر میتونید از این مسائل برای خداشناسی، برای خداپرستی، برای تقویت ایمان، برای افزایش ایمان در جامعه و در خودت به کار بگیرید. سنریهم آیاتنا فی الآفاق و فی انفسهم. ما نشانه های قدرتمون را در آفاق و در انفس به شما نشون میدیم. پس علم طب و علم زیست و علم فیزیک و علم شیمی، خداوند خالق رنگ هاست. چقدر رنگ آفریده خداوند، اصول رنگ ها رو خدا آفریده، اما ترکیبات این رنگ ها به انسان عقل داده که فکر بکنه علمی را بیافرینه که از ترکیب دو رنگ یک رنگ سومی رو تولید میکنه. چقدر رنگ های زیبا آفریده خداوند. من به شما نگفتم یه سفری 15 روزه رفتیم تا اطراف ایران چرخیدیم، تقریبا 4-5 روز تو منطقه گلستان و شمال بودیم، خلخال و تالش و اسالم و این منطقه. دوستانی که همراهمون بودن وقتی این طبیعت رو میدیدن، باور بکنید تو ماشین فقط میگفتن سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله. یعنی خود این رنگ سبز جنگل، این التفاف درخت‌ها در همدیگه، این کوهی که اینطوری پوشیده شده بود، همش چشم نوازش میکرد، همش عظمت خدا بود، همش سبحان الله میگفتن. حالا اگر انسان علم این مسائلی که پیرامونش هست و در محیطش داره زندگی میکنه و در کنارش هست و در درونش هست بهش پی ببره، امروز علوم خداشناسی به اوج رسیده. اگر کسی امروز خداشناس نباشد پس اون معاند هست، نه اینکه دلیل براش نرسیده. تونل هست زیر آب میره 500 متر 1000 متر، شیشه‌ای اکسیژن درش تنظیم شده، $100 میدید در هنگ کنگ، در نمیدونم جاهای دیگه، میری زیر آب 1 ساعت 2 ساعت عجایب خدا رو زیر آب میبینید. کجا صحابه رسول الله زیر آب رفتن که عجایب خدا رو زیر آب ببینن؟ فقط یونس رفت زیر آب که واقعا هم عجایب دید. وقتی در شکم نهنگ قرار گرفت گفت لا اله الا انت سبحانك انی کنت من الظالمین. همونجا کلمه توحید رو گفت، خدا نجاتش داد. و سفر اسراء و معراجی که پیامبر رفت که 7 آسمان رو شکافت، ولی امروزه هر انسان عادی میتونه به فضا بره، هواپیما سوار بشه، هر انسانی میتونه زیر آب بره و با یک دکمه زدن تمامی علوم و فنون امروز و همه ابتکارات و خلاقیت ها و اکتشافات و اختراعات میاد جلو انسان. به زبانهای مختلف ترجمه شده. علما الان تفسیری دارن به اسم تفسیر تصویری قرآن برای کودکان. تفسیر تصویری دیگه صحبت نمی کنه. سوره الرحمن میخواد تفسیر بکنه، موضوعاتش مشخصه. مثل این که تو موضوع میدی به بچه های 5 ابتدایی، میگی چه؟ این عنوان مواد مخدر، نقاشی بکشید. بهترین نقاشی چه؟
اون درباره مواد مخدر نمی‌نویسه که چه آفتی داره، چه فلانی داره، چه مضراتی داره. اون میاد نقاشی میکشه و اون عنوان رو میرسونه. علم، هر علمی میتونه نافع باشه به شرطی که خدا مد نظر باشه. قبلا هم گفتم خدای ما خدای زیبایی هاست. علومی که زیبایی های طبیعت به تو نشون بده و جلوه بده، اون جزء علوم خداشناسی است، جزء علوم محترمه. علومی که زیبایی ها را، هنرنمایی های طبیعت که پشتش اللهه. تو نماز تو دعا میخوند عبدالستار که اللطیف، میدون لطیف به معنی چی؟ کسی که ظرافت کاری بلده، کسی که بلد گلها و برگهای گل رو رنگ بکنه، پرندگان رو رنگ بکنه. سبحان الله. همه ما میریم اصفهان که نمیدونم پل 33 پل و نمیدونم فلان و جاهای دیگه ببینیم، ولی دیدنی تر از پل 33 پل که 4 تا سنگ رو هم گذاشته انسان، باغ گلها و باغ پرنده هاست. من سال گذشته بود بچه ها ما بردم به مدت شاید 1 ساعت 2 ساعت همین باغ گلها و پرندگان. حالا هر سال میگم بابا ما را اگر میبری ببر باغ پرنده ها، انواع پرندگان رنگارنگ زیبا قشنگ، همه میگه سبحان الله. هر نوعی که میبینید یا یک نوع چقدر متنوع. الان کتاب ها آمده درباره طبیعت، دائره المعارف طبیعت. انار آورده، انواع انارها، فواید انار، شگفتی های انار آورده تو نصف صفحه معلومات هم داده. شتر آورده، افلا ینظرون الی الابل کیف خلقت و الی السماء کیف رفعت. امروز اگر کسی خدا رو نشناسه، با این همه پیشرفت علمی و هنری و این همه ابزار ارتباطاتی که علم و زود میتونه انتقال بده، بچه های ما اگر به زبان انگلیسی بپردازن، زبان فرانسوی بپردازن، زبان عربی بپردازن، متاسفانه زبان مادری خودشون درست بلد نیستن. سالی چند تا جمله مفید خوب و ارزشمند تو فارسی ما یاد میگیریم و یاد میدیم. سالی چند تا کتاب مطالعه میکنیم. همین قرآن هم به زور فقط تو رمضان یک جز به زور اگر تا آخر نماز بمونیم میشنویم، دیگه سرش هم باز نمیکنیم که تو فکر معنیش بریم. هر علمی و هر زبانی که یاد بگیری افق تو رو چند برابر بازتر میکنه، افق فکری. سبحان الله. اگر بچه های ما یک زبان غیر از زبان مادری بلد باشن، میدونی چقدر اطلاعات به معلوماتشون افزایش پیدا میکنه. یک بچه در سن 5 سالگی 6 سالگی توانایی 3 تا زبان همراه هم غیر از زبان مادریش داره که همزمان با هم یاد بگیره، ولی ما نمیفرستیم. بچه اگه از اول ابتدایی بره تا 3 راهنمایی، کلاس زبان، کلاس عربی، تو همین چند سال باور بکنید حداقل 10,000 تا جمله و کلمه یاد میگیره. دیگه خلاص خود به خود راه افتاده. اینا به عنوان یک سرمایه براش میمونن و پایه های علمیش میشن و فکریش و افقشو باز میکنه. امروز ابزار علم همین کامپیوتره، اطلاعات تو اینه. علم وقتی یک عالم دین کم میاره، از نظر زبان، از نظر استفاده از ابزار ارتباطاتی که با جهان میتونه ارتباط برقرار بکنه. الان دوستای اینترنتی هستن،
باور بکنی کسانی هستن که با اینترنت با عالمی تو ازهر ارتباط برقرار کرده، با یک جوان مسلمان شده، اطلاعات بهش داده، دوست اینترنتی. عبدالمجید اینجا نشسته، میدونی که من چه دارم میگم. دوستان میگن ما تو کشوری دیگه دوست پیدا کردیم، با هم دیگه مکاتبه داریم، با هم دیگه محاوره داریم، میریم تو سایت میزنیم، اون میاد پشت خط. حالا نزدیک شده که چیزی نمونده که دیگه شهادتشو اعلام میکنه، شهادتینش. نه یک مورد، نه 100 مورد، هزارها مورد. امروز اگر یه ملای خوبی هم بخواد بشید که کم نیارید، باید از ابزار زمان استفاده بکنید، در اختیارت باشه.